ما در کشورمون چند تا عالم سنی داریم، خیلی هم مطرحن، چند تاشون زبان انگلیسی بلدن، فرانسوی نمیگن. از خودم گرفته برو فکر میکنیم به درد چی میخوره؟ هیچ. یه زمانی یک نمیدونم هلندی بود کجایی بود، یک سالی آمد تو این خانه همسایه مسجد، سید حبیب اینجا پیش نماز بود، بلندگو بالا باز بود، توریست بودن، جهانگرد بودن، اینجا دعوت بودن تو همسایگی این مسجد. قرآن از بلندگو پخش میشد، نماز تراویح بود. اصلا معنویت قرآن و نغمات قرآن و آهنگ موزون قرآن اونو گرفته بود. آمدن تو همین محراب، من یه نسخه قرآن ترجمه انگلیسی داشتم، خودش با خانمش بود، دعوتش کردیم خونه، همونو بهش هدیه دادم و خودش گفت من مسلمان شدم. من کاری ندارم دیگه که دل کسی که نباید دیگه بری بشکافی که راست گفته یا نگفته، ولی همین که این صدا رو شنید و آمد اینجا و نشستی داشت با جماعت، آقای ریگی بود، نیروی دریایی بود، زبانش خوب بود، ترجمه کرد خیلی مسائل، اصلا براش خیلی جالب بود. اون چیزی که نیاز رشد امت اسلامی است در قالب یک علم، همه ما باید تشویق بکنیم تا همه فرا بگیرن. علم، همه علوم ما میتونیم مفید بکنیم. درباره علم ابن قیم چی میگه؟ میگه علم سینه آدم رو منشرح میکنه و اونقدر این سینه رو وسیع میکنه، وسیع‌تر از کل جهان. متن عربیش بخونم زیباست، میگه فإنه یشرح الصدر و یوسعه حتی یکون اوسع من الدنیا. اونقدر میگه دل و منشرح میکنه علم، اطلاعات، معلومات مفید خوب دل و گشاد میکنه و وسیع میکنه به درجه‌ای که وسیع تر از دنیا قرارش میده و دو چیز ساحل نداره، یکی دریای علم و یکی دل انسان. تو چقدر محبت میتونی داخل اینجا بدید بازم پر نمیشه. خداوند از زمین و آسمان بزرگتره، تو این دل تو جا داره. محبت خداوند به وسعت آسمان ها و زمین ها و مافوق اونهاست. محبت چقدر مؤمنین تو دلته. این چارچوب، این دیوار اگر 400 نفر توش فشرده بشینن تمام شد، ولی تو دل تو 1 میلیارد نشسته، 1 میلیارد و 400 میلیون نشسته، بلکه 5 میلیارد نشسته. دوست داری که اون 4 میلیارد هم مسلمان بشن، خوب بشن، مؤمن بشن، با خدا بشن. پس محبت اونام دارید، محبت قبل از اینام داشتید، محبت اونایی که بعدم میان دارید. این دل وقتی که محبت خدا توش میشینه و علم خدایی توش میشینه باز میشه، وسیع میشه. و وقتی این محبت ها و این علم و تقوا و ایمان ازش خارج میشه، خشک میشه، فشرده میشه، تنگ میشه، تحمل هیچ کس نداره. بعد میگه ولیس هذا لكل علم، و این برای هر علمی نیست، بل للعلم الموروث عن الرسول صلی الله علیه و سلم و هو العلم النافع. میگه برای هر علمی نیست، بلکه برای علمی است که از رسول الله صلی الله علیه و سلم به ارث رسیده و اون علم نافع هست. ما دو نمونه عالم شدن داریم. عالم شدنی که نیاز به مدرسه هست، کلاس درس هست، معلم هست، سر کلاس باید بنشینی، صندلی هست، قلم هست، دفتر هست، گوش دادن هست، نگاه کردن هست، نوشتن هست، مذاکره کردن هست، حفظ کردن هست تا تو عالم بشی.
اگه نیتت هم خیر باشه عالم میشی. این یک نوع علم. اما علم دوم علم لدنی بهش میگن. نیاز به قلم و دفتر نیست، سر کلاس هم نمیخواد برید. علم لدنی، علم لدنی 2 تا آیه دربارش آمده. یکی چند شب پیش گذشت، میخواستم ترجمهش کنم نشد، و دیگری چند شب بعد میاد. ولی من برای شما میخونم. خاطرتون هست آیه 282 سوره بقره، آیه دین، طولانی ترین آیه در قرآن، 1 صفحه است. آیه دین بهش میگن. آخرین آیات این آیه است. آیه 282 سوره بقره، واتقوا الله. دنبالش چیه؟ واتقوا الله شرط و مشروطه. دنبالش کی میگه؟ واتقوا الله. شما دوست دارید عالم بشید؟ یک علم باید برید سر کلاس درس، استاد بیاد سر کلاس درس، 1 ساعت بشینید، صندلی، میز، قلم، دفتر، کتاب باز کنی جلوت. اون یک علم طبیعیه. هر کسی به اندازه استعدادش و دقتش و ادبش و نظمش و حضورش در کلاس و مناقشه درس با استاد یاد میگیره. اینم دوباره به اندازه درصد هست. و اتقوا الله. کسی نگفت دنبالش. و یعلمکم الله. درسته مجید؟ آیه قرآن پس این. و اتقوا الله. تقوای خدا داشته باشید، از خدا بترسید. نتیجهش چی میشه؟ و یعلمکم الله. الله میشه معلمتون. خودش شخصا میاد معلمت میشه. از این دیگه سریعتر خدا صحبت نکرده. و اتقوا الله، بعد میگه و یعلمکم الله. جمعه، و خطابش جمعه، میگه با هم از خدا بترسید، خدا همه تون رو عالم میکنه. خیلی مختصر، شرط و مشروط. اولی تحقق پیدا کرد توسط شما، دومیش که خلف وعده نمیشه. نیاز به قلم دفترم نیست، 10 سال مدرسه دینی رفتنم نیاز نداره. و اتقوا الله و یعلمکم الله. از این دیگه امیدوار کننده تر که خدا شخصا خودش میگه من معلم شما میشم. و اتقوا الله و یعلمکم الله. هممون با هم تصمیم میگیریم که الله کاری بکنیم که الله معلم ما بشه، بیاد اصلا کلاس درس برای ما بذاره. احساس بکنی که اصلا شناختت، فهمت، درکت، شعورت روز به روز نسبت به خودت، به شخص خودت و هدف از خلقتت و به کل طبیعیت پیرامونت و به کل این کلامی که نازل شده و احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم و فلسفه وجودت، روز به روز اطلاعاتت بیشتر بشه، شعورت بالاتر بره. و اتقوا الله و یعلمکم الله. بعدش دوباره چه گفته؟ ختم آیه والله بكل شیء علیم. خداوند هر چیزی را میداند. یه چیزایی یادت میده که فقط خودش میدونه. و علم آدم الاسماء كلها. والله بكل شیء علیم. خدا به هر چیزی عالم هست. همه چیز خدا بلده. یه رمز و رموزات یادت میده که فقط خدا خودش میداند و تو این رمز و رموزات یه قدرت های برات تولید میکنه، ایجاد میکنه، به وجود میاره که سبحان الله.